علما میگن انسان گناه میکنه بخواد یا نخواد، ولی بدتر از گناه 4 چیزه. اینو داشته باشید. 1 اصرار بر گناه. خود گناه بده، ولی بدتر از خود گناه 4 چیزه. اگر اشتباه کردی به تذکر دادن دیگه اصرار نکن. 2 توجیه کردن گناه. وقتی گناه کردی دیگه توجیه نکن. گناه استغفار میخواد، توبه میخواد. 3 کوچک شمردن گناه. نگاه نکن که این گناه بزرگ کوچکه، نگاه کن کی داری نافرمانی میکنی. تو نافرمانی رب العالمین داری میکنی. و 4مین چیزی که بدتر از خود گناه آشکار کردن گناه و عربده کشیدنه. تو رو داره ستر میکنه، میپوشونه با یه حال و هوای آب و تابی که بازگو میکنی، تعریف میکنید عجب چیزایی بود، عجب